لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين، وأعوذ بالله أن يحضرون. إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا في ذنوبنا وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. तमाम हाजतार मद्देनजर इंशाअल्लाह मजलिस सलामती इमाम अस्सलाम आगाज मुनीम व तमामी यकी दुआए सलामती इमाम अस्सलाम रबे हाजिर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन लिवलिय्यिक अल-हुज्जत इब्न अल-हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि अस्साअ व फी कुल्लि वलिय्या ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. अज़ादाराने मज़लूम करबला, आशिक़ाने अबू अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम बारे दिगर तौफ़ीक़ दरे कि माह मुहर्रम माशी बारे दिगर खुलासत शान दे मुहर्रम रिदीदिन बारे दिगर वालहु आहु बुग़ा अस्सरासर आलम बुलंद व कसानी की आज़ादा अस्सा दुंबाले आज़ादगी अस्सा कसानी की आज़ाद अस्सन आज़ाद मर्द अस्सन सुना हतमन याद इमाम हुसैन मना व इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बड़े असुद को आइडियल करार मिला। बारे दिगर अस्कुल आलम अज़मीन ज़मान सदा बुलंद वाह हुसैना वाह हुसैना। बारे दिगर शुमानी करने की गोशे गोशे आलम मुख्तलिफ ज़बाना अस्सा अफ्रीका भाषा अमेरिका भाषा यूरोप ऑस्ट्रेलिया भाषा चीन जापान भाषा उर्दू भाषा इंग्लिश भाषा हर ज़बान की भाषा हर रंग की भाषा हर नस्ल की भाषा बारे दिगर या हुसैन सदवैश बुलंद अस्सलाम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हमें चरमनी रिवायात खुद शख्स इमाम हुसैन की दबारिश रसूल गिरामी में फरमाया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सराह हिदायत इमाम हुसैन कश्ती निजात हर कस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुत्तसिल शुदा वो निजात पैदा कदा इचर निजात पैदा कदा इरंग निजात पैदा कदा कि हम खुद शिर तहारत नसीब शुदा व हम नस्ला ताहिर शुदा ई खासियत कसानी सकी माया बरकश
امام حسین علیه السلام را آیدیل از خود قرار میدهند. اگر مثلا اسمو از فرقه خاص از یک ایدئولوژی خاص ہٹ کر بھائی بڑے تمام انسانیت اگر گپ بزنی از سوی تمام انسان ها اگر گپ بزنی متوهمنی چی کسی کدام حسی حس کی بڑے تمام انسانیت کے باعث نجات باشه بڑے تمام انسانیت رہنما باشه بلا شک یہ حسی یہ شخصیت تنها و تنها امام حسین علیه السلام است. همینطور که شما بارها شنیدین و خبر دارین که فلسفه عزاداری امام حسین علیه السلام چی است؟ یعنی راه انسانیت را عام کردن. فلسفه عزاداری امام حسین علیه السلام چی است؟ که یعنی تمام انسان ها یک روز در جایی برسه که هر انسان که است طاغوت را بگه و طاغوت را که قبول نداره، یعنی طاغوت من زندگی اسمون باشه. این راه امام حسین، این درسگاه امام حسین علیه السلام است. بعد از امام حسین علیه السلام امی مبنا را بر اساس امسی مبنا که انسانیت طرفی هدایت بوره بی دو عالم زینب کبرا سلام الله علیها این میشن امام حسین علیه السلام را ما اهم مونه گلی کوچه بازار و دربار در هر جای مانند علی مرتضی خطبه میده و فرد را اونایی که یک ذره منیش ضمیر است، یک ذره منیش غیرت است، اونا را قد امام حسین علیه السلام آشنا بونه، اونا را آشنایی میده قد امام حسین علیه السلام. شما دیدین بعض اوقات بعضی ها میگه گریه بر امام حسین چرا عزاداری امام حسین علیه السلام؟ فقط یک اشاره مونن گریه بر امام حسین علیه السلام در حقیقت چی است؟ در حقیقت امی است که امام حسین علیه السلام قد از این عظیم قربانی خو امات 1,24,000 انبیاء را تمام محنتایش را امام حسین علیه السلام احیا کرده. امام حسین علیه السلام را چرا مبارشی گریه مونی، چرا عزاداری مونی؟ از این خاطر که امام حسین علیه السلام راه انسانیت را احیا کرده. کدام راه انسانیت؟ بنی راه انسانیت که خداوند عالم 1,24,000 انبیاء علیهم السلام را رای کرده. کدام راه انسانیت؟ همون راه انسانیت که خداوند عالم برای از این کتابهای مانند تورات و انجیل و زبور و قرآن مجید را رای کرده. اگر امام حسین علیه السلام عظیم قربانی را نمیداد بلا شک امروز که این پیغام انبیاء در این صورت نبوده. پیغام انبیاء، پیغام کتابهای الهی، این میشن هایی که انبیاء علیهم السلام آورده بودن، این تمام میشن را کسی که زمانای حقیقی و واقعی در جای خودش شنده و امام حسین علیه السلام است. تمام آمدن تمام انبیاء علیهم السلام فلسفه چی است؟ دو چیز است که تمامیشون بگین لا اله الا الله و اجتنبوا الطاغوت. یعنی تمام انسانان که روزی در جایی برسه که تمام بگن الله یک است، الله واحد است، احد است، فرد است، صمد است، جز الله دیگه هیچ کسی نیست که لایق و ستایش پرستش باشه. یک امی که بگین الله یک است، الله وحده لا شریک است. و دویم کلمه‌ش چی است؟ واجتنبوا الطاغوت. باید انسان که از طاغوت بیزار باشه. طاغوت ممکنه طاغوت درونی باشه. بعض اوقات بعض انسانا ممکنه قبلا هم اشاره کردم، یعنی مثال فرعون را میسنی. یکی از طاغوت هایی که من قرآن مجید ذکر شده فرعون است، هامان است و تخمونی است و امیتر منی در زمان ازمو در هر دور پیش هر کسی که طاقت آماده اگر او از راه اله دور بوده، از راه الله دور بوده، او خود چی طاغوت تیار شده. بعض اوقات متخمنی انسانا هر انسان مطابق ظرفی از خود خو یک دانه فرعون است. یعنی استیتس چی است؟ ظرف شمی است که ممکنه یک آدم من خانه خو فرعون باشه،
یک آدم من دفتر خو فرعون باشه، یک آدم برای زیر دستای خو کی یک پستی دگیر شمده، یک قدرتی دگیر شمده، این آدم چی جور شده؟ فرعون جور شده. یعنی انبیا آمد مور چی گفته؟ انبیا آمد مور گفت از این فرعون ها بیزار باشی. چی فرعون درون از خود تو باشه، چی فرعون های ریزه ریزه بخواه برای شما حکومت کنه و که سبایه امور زندگی شما را دست خوب بگیره. خب اینا را کی موره مثلا کسا گفتن 1,24,000 انبیا علیهم السلام آمدن و بعد از این کم کم کسا یعنی زمانی که ای باگدور را یعنی تواغیت زمان صدر اسلام بعد از جناب خلیفه سوم وقتی که یہ حکومت اسلامی حکومتی که برایشی 1,24,000 انبیاء علیهم السلام کار کرده که برای انسانا چی باشه؟ حاکم الهی باشه. یعنی نظام انسانا چی باشه؟ نظام انسانا چی سیاست است، چی بانکینگ نظام است، چی منیزی است، خلاصه هر نظامی که انسان برای از خود تعریف مونه اینا تمام بر اساس چی باشه؟ بر اساس خواسته خداوند عالم باشه. اما وقتی که این نظام بنیادی ازی خلاصه کسته امات کسته منش یک تزلزل ایجاد شده. از روزی که کنترل ازی دادیسی بنی امیه رفته بعد از معاویه وقتی که دادیسی یزید مایه یزید علنن کسته مایه 1,24,000 انبیاء علیهم السلام را تمسخر مونه. یزید وقتی که بر منبر رسول الله قد بندر یا قد بزو که سبال مشنه و از بله منبر رسول الله مگه اصلا ملکی وجود نداشته، هر چیزی که بوده بنی هاشم که قبضه میخواسته قبضه خودون خو کنه. و مثلا در روزی که امام حسین علیه السلام را سر مبارک شی منی تشت پیش یزید میاره، یزید امی جمله ها را مگه کجای حضرت حمزه سید الشهدا، کجا است بنی هاشم، کجای است محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم، کجا هستن که باید امروز بینگرنه که از بنی هاشم را مثلا که سمو اینی تر در اینزی کیفیت که سمو رسنده. خب در حقیقت که سه یه چی بودک از طرف آل ابو سفیان، از طرف از آل طاغوت چی بودک؟ یعنی امادن اینا چیلنج کردن. چی را چیلنج کردن؟ یعنی امو تعلیمات انبیا که 1,24,000 انبیا علیهم السلام است. اما امام حسین علیه السلام در میدان امادن. همزی خاطر رسول خدا فرموده امام حسین اسمه چی است؟ چراغ هدایت است. امام حسین اماد قد یک دن قربانی خو تمام انسانیت را یاد داده. شما امروز سو کنین در شروع یک مثال زدم، کسی که منیش ذره برابر غیرت است، ذره برابر ضمیر است ولو عقیدهش هر رنگ باشه، وقتی که امام حسین را مطالعه مونه و که سمای د فخر مگه که خدای شکر برای انسانا اینی تر هستیا آیدیل است که حاضر است تمام هستی خود قربان کنه، اما یک این شوری که است از حق است پس نشونه. اینمی گواره که مگم اینمی ترجمه چی است؟ عاشورایی است. قرار مو شما عاشورایی جور شونی، قرار مو شما کربلایی جور شونی. کربلایی جور شونی یعنی چی؟ بگی الله یک است. کربلایی جور شونی یعنی چی؟ یعنی که است طاغوت را قد طاغوت نو کمپرومایز، چای طاغوت نفسانی باشه، چای ریزه طاغوتا خلاصه در مختلف جایا. بعض اوقات شما تو منین من یک دنه تانه یک آدمی که تانه دار است و آدم خیال مونه کی مثلا فرض کن کل او ایریشی که است و خیال مونه کل ایریا ما بادشاهش هستم، هر کاری که بیتنم، در حالی که امزی چیز انبیاء علیهم السلام آماده مرمنه کده. همی تر بال برو پیش برو. هر کسی که مثلا در هر پست و مقام و منزلت میرسه او باید چی باشه؟ اونو مقدر که او خادم انسانیت باشه، اونو مقدر نو خادم. مثلا شما تو کنین افرادایی که خودشی مثلا خوی طاغوتی اپناو کده، ای چی رنگ شده؟ از شخص بالاتری از خود خو بس اتباع مونه، پیروی مونه. یعنی چی؟ یعنی تابع کسی که پاورشی از زیاد است تابع از او است، اما کسی که از او کمزور است خلاصه او را قتل عام مونه، او را میخواه از صفحه هستی میتاو کنه، خانه‌ایش را آتش بسنه، قد بم دماکه که است خلاصه یک ویران بستی که است او مردم را بیده. اما از خود که زورتر است کلانتر است از اونا که است خلاصه ترس مخوره. شب اول محرم است،
انشاءالله دوباره آداب محرم یک چند جمله خدمت شما عرض کنم که الحمدلله شما توخ کنین یکی از ادب و آداب محرم چی است؟ همی است که شیعیان عالم و آدم محزون باشه به خاطر غم امام حسین علیه السلام. شما توخ کن وقتی که مثلا شیعیان کالای سیاه موشه تمام دنیا سوال مونه مگه چرا اینا که کالای سیاه پوشیده؟ چینیا سوال مونه، ژاپنیا سوال مونه، افریقایا سوال مونه. جواب داده مشنه اینا که است به خاطر غم امام حسین اینا کالای سیاه پوشیده، به خاطر غم امام حسین اینا مجلس عزا میگره. البته این مجلس ها بسیار چی باشه؟ بسیار قشنگ باشه، دل کس از این مجلس ها میده نشونه. این شکل عزاداری این قدر مهذب طریقه باشه، این قدر قشنگ باشه که هر جهان، هر مردم، هر رنگ، هر نسل کسه بتونه بسیار د آسانی این راه امام حسین علیه السلام را قبول کنه. گفتم اصل امام حسین، خود امام حسین، کلام امام حسین، راه امام حسین را تمام قبول داره. امروز یک از کارهایی که دشمن مونه چیکار مونه؟ قد طریقه آزاداری یا قد کلچری آزاداری. امروز من هندوستان دیگر رنگ آزاداریه، من ایران دیگر رنگ آزاداریه، من افغانستان دیگر رنگ آزاداری است. یعنی هر جایی که مختلف کلچرها است. بعض اوقات بعضی کلچرها تایید ائمه است، تایید مجتهدین است، اما بعض اوقات بعضی کلچرها چی است؟ ممکنه که است دست دشمن منشی باشه. ممکنه شما تو کنین امی ایام غدیر را در بعضی علاقه آلی چیکار مشنه زنا ناچمون علی علی مگه. آیا واقعا ازی راه امام علی پیش موره؟ نموره. یا بعضی جاگا تو منی دول زده خلاصه که است دول است، ناچ است، اتنگ افغانی انداخته مشنه. گاهو اتنگ بودک ده آرسیا مثلا اتنگ انداخته مشنه، علی علی گفته مشنه. خب منی خیلی از اینا چی است؟ دست دشمن است. یعنی دیده اقبال مشعر را گفته که یک دفعه انسانیت بیدار شونه، هر شخص مگه حسین از مو است. هر شخص، هر کسی که ضمیرش زنده است منی ضمیر از او امام حسین خود کر جای مونه. ده هر دلی که نورانیت است و دو دل است خود به خود امام حسین علیه السلام مایه یک دنه بهانه مشنه یا شیخ زکزاکی یک دنه ریزه بهانه مشنه در عالم جوانی است، خبر مشنه امام حسینی است و ما دنبال کدام مکانی که از اونجا دمانای حقیقی امام حسین را بشناسه ما در سرزمین قم. و بعد ما وقتی که امام حسین را یعنی قد دل و جان قبول مونه، وقتی که قد دل و جان امام حسین علیه السلام را قبول مونه و مفهمه معرفت امام حسین علیه السلام را، دیگه درون سینه‌ش چی است؟ آتش عشق امام حسین است. دیگه قرار نداره، دیگه آرامیش نداره. مگه چطور ما امیتر بمرم از دنیا برم، این آتشی که درون از ما ایجاد شده این آتش را ما در دیگران منتقل نکنم. و ما شما تو من علاقه خو من نیجریه و بالخصوص من شهری از خودی که است زاریا و میلیون ها نفر را که است ما قد امام حسین اونا را که است آشتی میده، میلیون ها نفر را که است ما آگاهی میده. ای مردم دنیا، اگر دنیا میخواین، اگر یک ایدئال رهبر میخواین، چی کسی بالاتر از امام حسین علیه السلام؟ و 5 دنه جوان بچهش روی در رویش تیرباران مشنه، خودشی زخمی مشنه. بازم که است چی مگه خدایا شکر تو دزی دلها نور حسین را قرار دادی. یعنی برای لحظه، برای ذره که است پس پایی نمونه. اولاد ما مخرق زیارت عاشورا را میخوانی یا امام حسین علیه السلام بی ابی انت و امی. این چی است؟ دیگه قد از این چیز که ما ایش کمپرومایزش نمونیم. مردم بعضیا که است میتینگ ها است درباره جلوس گپ میزنه، درباره مجالس گپ میزنه، اف آی آر ها کٹ موناد، دمکی آمیده مختلف که است خلاصه کارندای خورای موناد مختلف جایا مختلف چیکار کنه؟ آزاداری رو محدود کنه. بابا اعلان اول و آخر از ما چی است؟ ای مردم دنیا بدانین ما در هر جایی باشی، هر رنگ کی باشی، از این اعلان خوب پسپایی نمونی. و اعلان چی است؟ بی ابی انت و امی یا حسین. یا حسین پدر و مادر ما قربانی نامی استون. یا حسین سر و جان و تن و من و دن ما فدای استون.
یا حسین وطنی از ما فدای هستو، یا حسین نام و ننگ و شهرت و ناموسی از ما فدای هستو. مو هر چیز دریز حسین داره. مو به حسین این زندگی را نمیخوایی. اگر مو این زندگی را میخوایی قد امام حسین علیه السلام میخوایی. حالی بعضی خیالمون قد یک مسخره خو، قد یک کسا جاهلانه جملات خو کسا خیال منا مورا مسخره کده. بابا تو خود کرده رو مسخره منی، تو جهالتی از خود کرده رو کسا اعلان منی. پس عزاداران امام حسین علیه السلام این ماه محرم امی که آغاز شده، امی که معشمو لباس سیاه را پوشیدو شروع کده، امی که مادرای ازمو خانه های خوره قالینایش صاف کده، خانه خور صاف سوتره کده. سوال منی مادر چرا ای کار منی؟ مگه ما خانه خور آماده منم برای امام حسین. دیگه فرش خانه از ما فرش خانه از ما نیست، این فرش ازای امام حسین علیه السلام است. شما تو کنین ریزه ریزه بچه دزی روزا بابای خورتنگ من زنجیر بیخر برای اسمو، کالای سیاه بیگر برای اسمو، علمی ریزه بیگر برای اسمو. دستی بابی خورکش من نوکری نرو، دکار نرو، امروز مورد جلوس ببر. اینا تمام چی است؟ اینا امو اعلان عشق امام حسین علیه السلام است. پس عزاداران امام حسین علیه السلام در حقیقت امام محرم چی است؟ عهد و پیمان است. قد امام حسین علیه السلام مو امیر مگی یا حسین زهرا تو خود خورا آل و اولاد خورا فدای توحید کدی. قرار امام و توحید یاد بگیری. یا امام حسین در آخرین لحظه تو در حال سجده، تو در حال نماز. یا امام حسین آخرین لحظه امام حسین کسا پیغام را ایمونه برای لشکر عمر سعد مگه بور عمر سعد را بگی مور امی قدر مهلت بدی که مو نماز ظهر را بخوانی. اگر مو نماز ظهر عاشورا را میخوانی چی که این سنت الهی را که امام حسین علیه السلام دزی قشنگی که است اجرا کده، مو هم بیتنی خلاصه این را اجرا کنی. پس عزاداری اسمو باید رنگ حسینی داشته باشه، رنگ خدایی داشته باشه. عزاداری اسمو باید مور طرف انسانیت ببره. عزاداری اسمو باید مور یاد بده که قد دیگه انسانا مو که است محبت کنی، کینه هیچ کس را دل خون ایلی و این کار نکنی که دروازه مثلا این کشتی نجات محدود شونه، محدود خاص افراد. قرار گفتم اموتر که یک شوق و عشق و طرف من شیخ زکزاکی بودن که چطور امکان داره آل ما قد نور حسین آشنایی پیدا کدم، چطور امکان داره این نور را ما دا گور ببرم. چرا ایر ما کیسا پیلاو نکنم؟ چرا ایر یعنی بعض اوقات کیسا آدم سوچ کنه در تنهایی یعنی چند عرب انسان بود پرست است، من چین و هند، من چین و بهارت. خب چرا اینا خد امام حسین علیه السلام آشنا نیست؟ مو باید برای این راهکارا سوچ کنی که چی رنگ مشنه در هر فردی از دنیا، در هر انسان کیسا راه امام حسین علیه السلام برسه. خب قدم زی که با یک چند جمله ذکر مصیبت منیم. انشاءالله مو چی میخواهی؟ خبر این چی میخواهی؟ تمام مو کربلا میخواهی، تمام مو میخواهی کربلایی جور شنی. با این محرم قد امام حسین عهد کنی یا امام حسین مو هم کربلا میخواهی، مو هم میخواهی کربلایی جور شنی. هم از جمعی جهت باید که کربلایی جور شنی، هم از نظر ظاهر هم از نظر باطن، از هر جهت باید که مردم بفهم وقت کردار از موردید، گفتار از موردید، غیرتی از موردید، ضمیر از مورد جنجور کرد بفهم امیر بگه سلام بر امام حسین که ایتر پیروکارا دارد. بس عزاداران امام حسین علیه السلام دلا را آماده کنین موری کربلا. خبرین دزی روزا چی خبر است؟ دزی روزا میخواه کم کم آهسته آهسته قافله حضرت زینب کبرا وارد کربلا شونه. الله اکبر، عجیب قافله سجاو کده امام حسین.
زینب کبرا وقتی طرف از قافله نگامونه وقتی از مدینه حرکت کده از این منزل دزو منزل ده هر منزل وقتی زینب نگامونه خدایا شکر از تو است. این قافله قافله حسینی است، سالار قافله امام حسین، علمدار قافله عباس علمدار است. عجیب قافله سجاو کده، ی اکبر است، ی اون محمد است، ی عباس علمدار. عجیب سپاهیای جمع کده امام حسین علیه السلام. وقتی خط امام حسین ده حبیب ابن مظاهر رسیده، حبیب ابن مظاهر دیگه خانه و کاشانه را ترک کده، اما ده بازار. وقتی که ده بازار میرسه تخمونه مسلم ابن اوسجه است. مسلم چیکار مونی؟ مسلم مگه خریداری مونم. مسلم را مگه خبری چی خبر است؟ اینی خبر است که امام حسین صدا زده، صدای حلم ناصر ینصرنای امام حسین بلند است. مسلم امو جای خلاصه تمام کار خور ایشته، نه از کسی اجازت میخواه، نه از کسی مشورت مونه، بای حکم مولا است، فرمان مولا است. حبیب باید کربلا برسی دیگه. حبیب تمام چیز را فراموش کده، مسلم باید کربلا برسی و اینا کربلا میرسن. خوشا به حال مسلم ابن اوسجه، خوشا به حال حبیب ابن مظاهر. اینا کربلا رسیدن و کربلایی شدن. ایتر کربلا رسیدن و کربلایی بودن از اینا را خود امام حسین امضا کدن، خود امام حسین ساین کدن. وقتی که آخرین لحظه حبیب جان داده، خبرین میخواین کربلایی شونین، باید آدم اینی هدر کنه قد امام زمان از خود خون بیتن امام خوربین گرنه. حبیب چی رنگ دیده؟ یعنی آخرین لحظات حبیب، آخرین لحظات مسلم ابن اوسجه، آخرین لحظات جان است، آخرین لحظات یک از سپاهیان امام حسین است. برای بعضی از اینا امام حسین رسیده و سری از اینا را یک از کسانی که اونا را در آغوش گرفته حبیب است. امام حسین در آغوش گرفته. خبرین این سپاهیای امام حسین چی صدا زده؟ امیر صدا زده، ای مردم دنیا بدانین امیری حسین و نعم الامیر. ای مردم دنیا اگر مورا نمیشناسین بشناسین، امیر اعظم حسین، آقای اعظم حسین، مولای اعظم حسین. ای مردم دنیا شناخت اعظم قد نام حسین. بس ازاداران امام حسین علیه السلام امشب باین یک تنهایی پیدا کنین، باین یک عهد قد امام حسین علیه السلام کنیم. یک چند جمله ذکر مصیبت امام حسین را مونیم. بر امام حسین تمام انبیاء گریه کده، اولیاء گریه کده، اوصیا گریه کده. گذر آدم علیه السلام شده از سرزمین کربلا. آدم گریه کده. آدم لحظه ای که خواسته، حضرت آدم لحظه ای که خواسته توبه کنه، قرآن مجید فرموده فتلقى من ربه کلمات. یعنی بعضی از کلمات را مو آدم را یاد دادی. مفسرین مگوی کدام کلمات است؟ آدم ترک اولا کدی، میخوایی توبه کنی، میخوایی از گناهان خود اسبال کنی. ای عاشقان امام حسین امشب باید مثل آدم علیه السلام مو هم توبه کنی. توبه آدم ترک اولا بود، توبه از مو ممکن از گناهان کبیره باشه. وقتی آدم صدا میزنه، وقتی آدم را خدا مگه ما آدم را یاد دادم، آدم صدا میزنه قد از این کلمات یا حمید بحق محمد، یا عالی بحق علی، یا فاطر السماوات والارض بحق فاطمه، یا محسن بحق الحسن، یا قدیم الاحسان بحق الحسین.
همی که نام حسین بر لبای آدم آماده. کل بدن آدم یک عجیب لرزش پیدا شده. سوال کرده خدایا این حسین چی هستی است؟ این حسین چی کسی است؟ دیگه در این لحظه جبرائیل روزخان حسین آدم گریه کنان بر امام حسین. جناب جبرائیل فرموده یا آدم یک روز مایا روز عاشورایا یک سرزمین مایا سرزمین کربلایا قد قتل الحسين بكربلاء قد ذبح الحسين بكربلاء ای مردم دنیا یک روز عاشورا بود یک سرزمین کربلا بود فرزند رسول الله امام حسین میان آداب بود زینب کبرا از تل زینبیه نگاه کرد یا صاحب الزمان یکی تیر میزد یکی نیزه میزد یکی شمشیر میزد آل رسول الله صدا میزد و محمدا و غربتا و علیا و حسینا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها وأجبنا يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. خدای تو را قسم به محمد و آل محمد این مجلس را این اهتمام را این شرکت را این خدمات را از این جوانا اهالی از این مسجد خدای در درگاه از خود کو قبول بفرما. خدای تمامی از ما را به معنای حقیقی از سربازان امام عصر علیه السلام قرار بدی. خدای ماه محرم و سفر را ماه هدایت از ما قرار بدی. خدایا ماه محرم و سفر را ماه عهد و پیمان درستی از مقدمان زمان قرار بده. خدایا تمامی از ما را کربلایی قرار بده، تمامی از ما را حسینی قرار بده. خدایا تمام بیمارها را ملتمسین دعا را شفای عاجل و کامل عنایت بفرما. تمام اسیران امامی را رهایی عطا بفرما. تمام مسافرین را سفر شب خطر بگردان. اونهایی که به اولاد هستند اولاد صالح عطا فرما. جوانای پس بخت و خوشبختی نصیب بفرما. خدایا عاشقان امام حسین، محبان از خاندان در هر گوشه و کنار از عالم کی هستند، تمام از اینا را خیر و امنیت نصیب بفرما. خدایا دشمنان دین را، دشمنان امام حسین را، دشمنان عزاداری را، دشمنان مجالس و ماتم از ما را اگر قابل هدایت نیستند ذلیل و رسوا و خوار بگردان. خدایا از جمع از مردم از فقر و تنگدستی را به حیایی و به دینی را دور فرما. خدایا در ظهور امام یسر علیه السلام تعجیل بفرما. قلب مطهر آن حضرت را از تمامی از راضی و شاد بگردان. داخل برای تمام گذشتگان شهدا، علما، اساتید، ذوی الحقوق، گذشتگان از این جمع، مادر گرامی اسم الفاتحه مع الصلوات.